به نام خالق هستی. چه کسی پول مرا برداشت؟ مقدمه. رازهای تبدیل $10,000 به $10,000,000 در مدت 10 سال. ترس بزرگ آمریکایی ها به اتمام رسیدن تمام پولهایشان در طی بازنشستگی است. دلیل ابتدایی کشمکش مالی اشخاص مشاوره گرفتن از افراد فقیر یا فروشنده ها می باشد. پدر پولدار. یک روزنامه محلی در فونیکس، ایالت آریزونا، مقاله‌ای درباره کتاب من، پیشگویی پدر پولدار، به چاپ رساند. اگرچه مقاله منصفانه و متعادلی بود، اما روزنامه‌نگار با یک تذکر بداهه در انتهای مطلب مرا آشفته کرد. توضیح او درباره کسب سود 39% در آخرین سرمایه گذاریم بود. او فکر می کرد من در مورد سود سرمایه گذاریم دروغ می گویم و یا اغراق می کنم. اغلب ما اشخاصی را که اغراق می کنند یا گزافه می گویند دوست نداریم. می دانم من نگران این افراد نیستم. مشکل من با مطلب او این بود که من اغراق نکرده بودم. در حقیقت برعکس عمل کرده بودم. من عملاً میزان بازگشت سرمایه‌ام را دست کم گرفته بودم. به عبارت دیگر سود من یک برگ کاغذ نبود. این سود به صورت پول واقعی در جیبم قرار گرفت که خیلی بیشتر از 39% بود. تفسیر او برای مدت چند روز مرا آزار داد. در نهایت با درخواست قرار ملاقاتی توانستم گزارش مستقیمی را به وی ارائه کنم. به او گفتم انتظار دارم چیز بیشتری در مورد من ننویسد یا مقاله‌ای بر پایه عذرخواهی چاپ نکند. من با حسابدار خود به دفتر او رفتم. گزارشاتم را به او نشان دادم و چگونگی به دست آمدن سود 39% را برایش تشریح کردم. بعد از اینکه من و حسابدارم برای او توضیح دادیم که چگونه سود 39% به دست آمده و چرا عملاً دست کم گرفته شده بود، تنها جواب او این جمله بود: خب سرمایه گذاران متوسط نمی توانند آنچه شما کرده ایم را انجام دهند. من هم در جواب گفتم من هرگز نگفتم می توانند. وی گفت کاری که کرده ای خیلی ریسک پذیر است. پاسخ من این بود که در چند سال اخیر میلیون ها سرمایه گذار میلیاردرها دلار از دست دادند، بیشتر از سهام و سهام متقابل که شما پیشنهاد داده اید. خیلی از افرادی که در دراز مدت در زمینه سهام متقابل سرمایه گذاری کردند و شکست خوردند هرگز قادر نخواهند بود آسایش داشته باشند. آیا این ریسک پذیر نیست؟ او با حالت تدافعی جواب داد خب فساد و انحراف خیلی از شرکت‌ها دلیل این اتفاق است. من پاسخ دادم تا اندازه‌ای درست است، اما چه اندازه از ورشکستگی ها به دلیل توصیه های بد برنامه ریزان مالی، دلالان سهام شرکت ها و روزنامه نگاران مالی می باشد. اگر سرمایه گذاری بلند مدت در سهام های متقابل ایده بزرگی است، چرا خیلی از افراد پول زیادی را در این راه از دست دادند؟ او با پاسخ داد پای حرفم ایستادم. هنوز میگویم سرمایه گذاری بلند مدت و متنوع کردن آن در سهام متقابل بهترین برنامه برای سرمایه گذاران متوسط است. من گفتم موافقم. پیشنهاد شما بهترین پیشنهاد برای سرمایه گذاران متوسط است، ولی نه برای افرادی مثل من. سپس حسابدار من وارد بحث شد و گفت با یک تغییر جهت ملایم در تمرکز و استفاده از سرمایه های مختلف، سرمایه گذاران متوسط می توانند سود بیشتری با ریسک خیلی کم به دست آورند.
یک سرمایه گذار به جای نشستن و تماشای افت و خیز بازار و گوش دادن به معلمان مالی که سعی در پیشگویی رشد سهام بعدی دارند، می توانند نقشه پدر پولدار رابرت را استفاده کنند و هیچگاه از سقوط بازار نترسند یا نگران این نباشند که چه بخشی در آینده رشد خواهد کرد. سرمایه گذار نه تنها سود بیشتر با ریسک کمتری به دست می آورد، بلکه پول به صورت خودکار به دست می آید، مثل جادو. در حقیقت من اغلب این استراتژی را سرمایه گذاری پول جادویی می نامم. ملاقات کوتاه مدت با روزنامه نگار برای مطرح کردن ایده بازگشت سرمایه 39% و پول جادویی کافی نبود. در نهایت با یادآوری پول جادویی ملاقات تمام شد. همانطور که گفتم آن روزنامه نگار صمیمی و روشن فکر بود. چند هفته بعد مقاله دیگری راجع به من نوشت. اگرچه از او نخواسته بودم این کار را انجام دهد، با اینکه مقاله خیلی دقیق بود، اما چگونگی کسب سود زیاد را در آن ذکر نکرد و سخنی از پول جادویی به میان نیاورد. من از او متشکرم، زیرا انگیزه زیادی برای نگارش این کتاب به من داد. کتابی نه برای سرمایه گذاران متوسط. سوالات متداول. بعد از ملاقات با روزنامه نگار زمان آن فرا رسیده بود که فرمول پدر پولدار درباره تبدیل یک سرمایه گذاری کوچک به سود بی اندازه زیاد را تشریح کنم. همچنین این کتاب فرصتی به من داد تا برخی از سوالات متداول که اغلب از پاسخگویی آنها امتناع می‌کردم را جواب دهم. به عنوان مثال، من $10,000 پول دارم. در چه زمینه‌ای باید سرمایه گذاری کنم؟ چه نوع سرمایه گذاری را پیشنهاد می‌دهید؟ چگونه باید آغاز کنم؟ دلیل اصلی امتناع از پاسخ به سوالات فوق این است که جواب درست آنها این گونه می باشد: به خود شما بستگی دارد. کاری که من می کنم اغلب با کاری که شما باید انجام دهید متفاوت است. دلیل دیگر من این است که وقتی به این دسته از سوالات پاسخ می دهم و دقیقاً برای افراد شرح می دهم که با وجود پول اندک و ریسک کم چه کاری انجام می دهم و چگونه سود زیادی کسب می کنم، اغلب پاسخ آنها این گونه است: شما نمی توانید این کار را انجام دهید. نمی توانم این کار را انجام دهم. راه آسانتری وجود دارد؟ چرا اکثر اشخاص شکست می خورند؟ به نظر من یک دلیل این که میلیون ها نفر میلیاردها دلار را از دست می دهند این است که بیشتر به دنبال پاسخهای آسان هستند تا اینکه دریابند کجا می توانند سرمایه گذاری کنند. و خیلی افراد هستند که آماده ارائه پاسخهای آسان می باشند. مثلا پسنداز پول، سرمایه گذاری بلند مدت و متنوع، از بین بردن کارت اعتباری و خلاص شدن از شر وام و بدهی. پس من در همین مقدمه میگویم که این کتاب برای کسانی نیست که به دنبال پاسخهای آسان می باشند. اگر شما پاسخهای مالی بی اندازه ساده شده را دوست دارید که اکثر افراد مایل به پذیرش آنها هستند، پس این کتاب احتمالاً برای شما نیست. پاسخهای من برای اکثر افراد سخت و دشوار به نظر می آید. این کتاب برای کسانی نوشته شده است که می‌خواهند کنترل بیشتری بر پول خود داشته باشند و سود بیشتری را توسط سرمایه گذاری خود به دست آورند. اگر این موضوع برای شما جذابیت دارد، پس لطفاً کتاب را مطالعه کنید. بدترین راه برای ثروتمند شدن، اگرچه گفته روزنامه نگار مبنی بر اینکه پیشنهادش برای سرمایه گذاران متوسط خوب می باشد صحیح است، اما حقیقتاً توصیه او یکی از سخت‌ترین راه‌ها برای ثروتمند شدن است. اشخاص شاغلی که پول خود را
صرف برنامه‌های بازنشستگی مثل 401 کا مملو از سهام متقابل می‌کنند، در واقع سوار بر اتوبوس کندی هستند که مسیر زندگی را طی می‌کنند. این اتوبوس دارای موتور فرسوده است، هرگز تند نمی‌رود و هرگز به قله صعود مالی نخواهد رسید. این اتوبوسی است که ترمزهای بدی دارد و هنگام پایین آمدن از تپه ترسناک است، در حالی که سرمایه گذاری بلند مدت در برنامه‌های بازنشستگی برای سرمایه گذاران متوسط خوب به نظر می رسد. اما برای من خیلی آرام، ریسک پذیر، بی‌کفایت و راه پرمالیاتی برای سرمایه گذاری است. سرمایه گذاری های بهتری وجود دارد. سرمایه گذاری به 4 دسته متفاوت طبقه بندی می شود: تجارت، املاک، اوراق بهادار و کالاها. یک سرمایه گذاری ساده استفاده از پول در شاخص سرمایه S&P 500 است. برای اغلب مدیران سهام متقابل S&P محکی برای پیشرفت است. متاسفانه تعداد کمی به این پیشرفت میرسند. اغلب این سوال پیش می آید که پس اگر تعداد خیلی کمی می توانند بر شاخص S&P غلبه کنند، چرا به مدیر مالی احتیاج دارند؟ چرا خود شما مستقیما در شاخص S&P سرمایه گذاری نمی کنید؟ پاسخ من این گونه است. من هم سوال مشابهی دارم. اگر شما $10,000 در املاک سرمایه گذاری کنید، در واقع سرمایه اولیه خود را با استفاده از 90% قدرت نفوذ افزایش داده اید. در این مورد $90,000 از پول بانکدار خود استفاده می کنید. در یک دوره 10 ساله رشد $10,000 در S&P 500 می تواند به حدود $18,000 افزایش یابد. $10,000 املاک شما در کنار پول بانکدارتان به نزدیک به $158,000 خواهید رسید. اغلب میشنوم که مردم میپرسند پس چرا افراد زیادی در املاک سرمایه گذاری نمی کنند؟ پاسخ من این گونه است: زیرا برای سرمایه گذاری در املاک شما باید سرمایه گذار بهتری باشید. سرمایه گذاری موفق در املاک مهارت‌های مالی بیشتری نیاز دارد و سرمایه متمرکز و مدیریت متمرکز بیشتری می‌خواهد. وارد شدن به اوراق بهادار مثل سهام متقابل خیلی راحت‌تر و ارزان‌تر است و نیازمند مدیریت کمتری میباشد. در نتیجه افراد زیادی در آن سرمایه گذاری می‌کنند. قدرتمندترین سرمایه S&P 500 یک بازار بین المللی است، در حالی که املاک بازار محلی می باشد. منظور این است که اگر شما یک سرمایه گذار باهوش املاک باشید، می توانید اغلب سود بیشتری کسب کنید. $10,000 شما در S&P 500 می تواند سود مساوی با هر کس دیگر برای شما به ارمغان آورد، در حالی که $10,000 شما در املاک می تواند یا بیشتر از $150,000 شود یا کمتر از آن. اگر شما سرمایه گذار املاک و مدیر املاک خیلی بدی باشید، می توانید همه $10,000 سرمایه خود را از دست بدهید و شاید بیشتر. اگر در مالکیت املاک و مدیریت خوب نیستید، بهتر است به سمت سرمایه گذاری در S&P 500 متمایل شوید. موفقیت در املاک بستگی به سرمایه گذار دارد. موفقیت در S&P بستگی به شرکت‌های S&P دارد. به عنوان مثال، آیا می توان از مبلغ $10,000 سودی بیش از $150,000 به دست آورد؟ و اما پاسخ بله است، ولی برای کسب این سود سرمایه گذار اغلب باید از قدرت تجارت استفاده کند. در این 4 دسته سرمایه گذاری تجارت قوی ترین آنهاست، لیکن برای آغاز نیاز به مهارت زیاد ساختن و مدیریت دارد.
برای شخص موفق در ساخت تجارت و همچنین سرمایه گذاری در املاک کسب سود کلان امکان پذیر است. چگونه سود کلان کسب کنیم؟ اگرچه به برخی از مطالب این کتاب در کتاب پدر پولدار هم اشاره شده است، اما این کتاب بیشتر از آنچه در گذشته به کسب سود کلان در سرمایه گذاری نوشته شده پرداخته است. در این کتاب شتاب دهنده های پولی را به شما معرفی خواهم کرد که پدر پولدار به من آموخته است. در این کتاب در میابید که چرا تنوع و سرمایه گذاری دراز مدت اغلب بهترین توصیه سرمایه گذاری نیست و چرا افراد با دنبال کردن توصیه های بازار دچار ورشکستگی می شوند. یکی از محرمانه ترین رازهای سرمایه گذاران موفق تنوع در سرمایه گذاری نیست، بلکه اختلاط است. سرمایه گذاران موفق به جای سرمایه گذاری در یک زمینه 2 یا 3 دسته از سرمایه ها را با هم مختلط و سپس پولی که از طریق سرمایه به دست می آید را پرقدرت، پرشتاب و محافظت می کنند. به عنوان مثال بیل گیتس توسط ترکیب قدرت تجارت و قدرت اوراق بهادار توانست پولدارترین مرد جهان شود. او به رویای بسیاری از مؤسسان شرکت ها، یعنی رویای ساخت یک تجارت و بردن تجارت عمومی به سمت بازار سهام دست یافت. به عبارت دیگر او بخشی از تجارت خود را به اوراق که اغلب به عنوان سهام شناخته می شود تبدیل کرد. اگر بیل گیتس شرکت خود را عمومی نمی کرد شاید هنوز پولدار می ماند، ولی ممکن نبود در این سن کم بتواند پولدارترین مرد جهان شود. به طور ساده ترکیب 2 دسته از سرمایه باعث شتاب گرفتن دارایی او شد. او از طریق درآمد شرکت مایکروسافت که در زمینه سهام متقابل استفاده شده است، پولدارترین مرد جهان نشد. دونالد ترامپ سود بالایی از ثروت خود را توسط داشتن تجارتی که در زمینه املاک سرمایه گذاری شده بود به دست می آورد و وارون بافت بزرگترین سرمایه گذار در جهان توسط سرمایه گذاری یک تجارت در سایر تجارت ها توانست سود بیشماری کسب کند. تجارت بزرگ در مقابل تجارت کوچک این به این معنی نیست که تجارت شما باید بزرگ باشد یا حتما در بازار املاک باشد. نکته این است که یک سرمایه گذار می تواند تجارت کوچک خود را داشته باشد و همزمان در املاک هم سرمایه گذاری کند. مثل این است که 2 حرفه داشته باشید، یک حرفه برای خودتان و یک حرفه برای پولتان. به عنوان مثال من به عنوان یک نویسنده خوب شناخته می شوم. بگذارید این را حرفه من بدانیم. حرفه پولهای من املاک است و دوباره نکته مهم ترکیب 2 یا 3 دسته از سرمایه به جای تنوع در یک سرمایه است. اگر شما صاحب یک تجارت کوچک باشید می توانید همان مزیت‌های یک تجارت بزرگ را صاحب شوید. اگر تجارت بزرگ و بازار سهام بیل گیتس را مولتی میلیونر کرد، تجارت کوچک و املاک و اوراق بهادار می تواند شما را در کمتر از 10 سال مولتی میلیونر سازد. سوال این است که آیا شما می توانید در حداقل 2 دسته از سرمایه گذار خوبی باشید؟ اگر جواب بله است، پس جادوی مالی می تواند اتفاق بیفتد. کار توأم در مقابل گوناگونی. در این کتاب شما فرمول پدر پولدار برای کسب سود کلان را خواهید آموخت. پدر پولدار به پسرش و من یاد داد که مشاور قوی داشته باشیم و سپس قدرت این نیروهای مالی را ترکیب و تسریع کنیم و نیروهای مالی عبارتند از تجارت، املاک، اوراق بهادار، پول بانکدارتان، قوانین مالیاتی، قوانین شرکتی.
اختلاط به معنی ترکیب و اجرا و بهره برداری در کنار هم می باشد. تنوع به معنی جدا کردن و اجرا و بهره برداری مجزا می باشد. اگر شخصی بتواند همه این 6 نیرو را ترکیب به تسریع کند، میتواند با یک سرمایه اندک سود بیشماری به دست آورد. اگر شخصی به عنوان یک کار برجسته همه این 6 نیرو را ترکیب کند، سپس پول جادویی یا کار توأم برای او اتفاق می‌افتد. کار توأم چیست؟ معنی کلمه کار توأم اغلب به عنوان حاصل کل بزرگتر از مجموع اجزا دانسته می شود. به عبارت ساده یعنی 1 به علاوه 1 مساوی با 4. در این مورد مجموع 4 است که بزرگتر فقط جمع کردن 2 قسمت یا 1 به علاوه 1 می باشد. مثال دیگری در رابطه با کار توأم می زنم. شما دانه های کدو تنبل و مقدار زیادی خاک را جمع می کنید. خاک به تنهایی سبب رشد دانه ها نمی شود، حتی اگر مقدار خاک روی دانه ها را بیشتر و بیشتر کنید. اگر ترکیب مناسبی از نور خورشید و آب را به مقدار زیادی خاک اضافه کنید، ناگهان دانه شروع به رشد می کند. این کار توأم خاک، خورشید و آب است که باعث رویداد جوانه زدن دانه می شود. همین اتفاق با پول می افتد. با وجود اجزای درست، پول شما مثل لوبیای جادویی رشد خواهد کرد. اگر پول شما فقط زیر مقدار زیادی خاک متنوع دفع شود، شاید به قارچ تبدیل شود، اما به پول جادویی هرگز. قدرت کار توأم. این کتاب راجع به این است که شما چگونه با استفاده از نیروهای مالی مختلف و خلق کار توأم مالی پول خود را مهار کنید. بدیهی است که این کتاب برای سرمایه گذاران متوسط نمی باشد. تکرار می کنم، وقتی برای روزنامه نگار توضیح دادم که چطور به سود 39% دست یافتم، او گفت خب سرمایه گذاران متوسط نمی توانند کاری که شما کرده اید انجام دهند. جواب من به این حرف این بود که من هرگز نگفتم آنها می توانند. این کتاب برای اشخاصی است که دوست ندارند پول خود را به دست غریبه ها بسپارند و امیدوار باشند و دعا کنند که به محض نیاز پولشان سر جایش باشد. این کتاب برای کسی است که می‌خواهد کنترل بیشتری روی پول خود داشته باشد و بر سود متوسط سرمایه گذاری متوسط غلبه کند. این کتاب دقیقاً به شما نمیگوید که چه کنید، زیرا کاری که باید انجام دهید و چگونه پولدار شدن شما در اصل به خود شما بستگی دارد. این کتاب شما را راهنمایی می کند تا بفهمید چرا بعضی از سرمایه گذاران سود بیشتری با ریسک و سرمایه اولیه کمتر نسبت به سرمایه گذاران متوسط در مدت زمان کوتاه به دست می آورند. آیا می توانید با سرمایه گذاری $10,000 در بازار سهام سود 10 میلیون دلاری به دست آورید؟ آیا شما بعد از مطالعه کتاب قادر خواهید بود با $10,000 خود نتیجه مشابهی به دست آورید؟ جواب باز هم این است، بستگی به خودتان دارد. شاید سؤال مهمتر این باشد، آیا فکر می کنید می توانید در عرض کمتر از 10 سال مبلغ $10,000 را توسط سرمایه گذاری در بورس به 10 میلیون دلار تبدیل کنید؟ این سوال را می توان از کسی که فقط در املاک سرمایه گذاری کرده است هم بپرسید. جواب در بسیاری از موارد نه است. به دست آوردن سود بیشمار از یک دسته سرمایه به تنهایی خیلی دشوار است و این کاری است که بیشتر افراد انجام می دهند. اگر آنها در دسته‌های مختلف سرمایه وارد شوند و قدرت شتابدهی سرمایه‌های مختلف را ترکیب کنند، سرمایه گذاری توأمی را خلق خواهند که کسب سود کلان را ممکن می سازد.
ترس شماره 1 اکثر مردم دنیا. در طی یک سخنرانی خانم جوانی پرسید چرا کسب سود زیاد خیلی مهم است؟ پس تکلیف آرام ثروتمند شدن چیست؟ به هر حال چه چیز مهمی راجع به پول وجود دارد؟ آیا شاد بودن مهمتر نیست؟ هرگاه راجع به پول و پولدار شدن صحبت می کنم، در بین شنوندگان یک فرد غرغرو و عیبجو وجود دارد که می گوید پول مهم نیست. در این هنگام با آمادگی قبلی لبخندی می زنم و به مقاله از US Today اشاره می کنم. این روزنامه یک بررسی انجام داده و به این نتیجه رسیده است که ترس شماره 1 آمریکایی ها بیپول شدن است. این ترس مربوط به سرطان، جنایت یا جنگ هسته‌ای نمی باشد. ترس شماره 1 جدیدشان بیپولی در سن بالاست. ترس از زندگی بدون پول می باشد. خیلی از افراد متوجه شده‌اند که تأمین اجتماعی و بیمه سلامت سالمندان در سنین بالا نمی تواند از آنها حمایت کند. از آن خانم خواستم که مقاله را برای سایر شنوندگان بخواند. در همین زمان من روی نمودار نوشتم بازی پول و در زیر آن متن زیر را نوشتم. بعد از اتمام خواندن مقاله توسط خانم جوان گفتم می‌دانستی در سال 2010 حدود 78 میلیون آمریکایی 65 سال به بالا داشتیم که از هر 3 نفر 1 نفر برنامه‌ای برای دوران بازنشستگی نداشت. خانم جوان گفت که این موضوع را قبلا شنیده است، ولی چرا من این را بازی می نامم؟ با اشاره به سنین روی تابلو گفتم هر بازی به ربع‌های کوارتر تقسیم می شود. به عنوان مثال یک فوتبال حرفه‌ای در کوارترهای 15 دقیقه‌ای بازی می شود. برای خیلی از افراد تحصیل حدود سن 25 تمام و بازنشستگی در 65 سالگی شروع می شود. یعنی ما برای 40 سال بازی پول را انجام می دهیم که هر کوارتر بازی 10 سال می شود. گاهی اوقات در طی این 40 سال امید داریم پول کافی برای سن بازنشستگی پسنداز کنیم. من قادر بودم بعد از گذشت دومین کوارتر در سن 47 سالگی از بازی پول خارج شوم. همسرم کیم توانست در سن 37 بعد از اولین کوارتر بازی را ببرد. منظورم راجع به بازی را میفهمید. زن جوان سری تکان داد و همچنان به مقاله US Today چسبیده بود و گفت اگر آنها پول کافی نداشته باشند و بتوانند بعد از 65 سالگی کار کنند، این یعنی وقت اضافه. من گفتم درست است. حقیقتاً کار کردن تا زمانی که سلامتی آنها را به خطر نیندازد خوب است. تفاوت در میل به کار کردن یا اجبار برای کار کردن می باشد. وی ادامه داد من اتمام بازی یعنی شما زنده هستید ولی از لحاظ فیزیکی قادر به کار کردن نمی باشید. سری تکان دادم و گفتم درست است. بدون اینکه سن خود را اعلام کنید به من بگویید در کدام ربع بازی پول می باشید و آیا هنوز در بازی هستید یا برنده شده اید. وی پاسخ داد من 32 ساله هستم و در کوارتر اول بازی پولی که شما گفتید قرار گرفتم. کمی مکث کرد و ادامه داد نه من در حال برنده شدن نیستم و تا خرخره زیر قرض، وام تحصیلی، وام خانه، ماشین و مالیات ها قرار گرفتم که بیشترین بخش درآمدم را به خود اختصاص دادم. بعد از یک سکوت طولانی و انعکاس صدای خانم جوان در کل سالن گفتم ممنون از صداقت شما. اگر شما کوارتر 4 زندگی را شروع کنید 55 ساله می شوید و پول زیادی را در بازار سهام از دست داده اید. آیا مایل هستید سرمایه گذاری طولانی مدت داشته باشید؟ از عهده یک رکورد اقتصادی سهام دیگر برمی آیید. آیا می خواهید تا زمانی که پول شما سود کمتر از 10% در سال کسب می کند کار کنید؟ او پاسخ داد نه.
من پاسخ دادم حالا شما متوجه می شوید که چرا پول کافی، افزایش هوش مالی و به دست آوردن سود بالا در زمان کوتاه و با ریسک کم چقدر اهمیت دارد. او قبول کرد. برای تایید نکته‌ای که گفتم پرسیدم حالا می‌فهمید چرا آینده مالی خود را نباید به دست بالا و پایین‌های بازار سهام بسپارید؟ چرا اینکه پول خود را به غریبه‌ای بسپارید حدس می‌زند کدام بازار سهام داغ است و کدام نه، زرنگی نمی‌باشد؟ آیا عاقلانه است که سخت کار کنید و در سنین بالا پشت سر هم مالیات بپردازید؟ در نهایت ببینید چیزی برای نمایش نتیجه کار سخت ندارید. پاسخ او باز هم منفی بود. او متوجه شده بود که داشتن کنترل روی پول برای کسب سود زیاد مهم است. پس اضافه کردم آیا متوجه شدید چرا ترس بزرگ مردم دنیا بی پول شدن در سن بالاست؟ با صدای لرزان گفت بله، پدر و مادر من از اینکه چند سال آینده به من وابسته می شوند وحشت زده‌اند. من هم می ترسم. آنها را دوست دارم اما من تنها فرزندشان هستم. 3 بچه دارم. چطور من و شوهرم می توانیم از پس این خانواده برآییم؟ پدر و مادرم پیرتر می شوند. تحصیلات بچه ها و بازنشستگی خود ما. قربانی نباشیم. سالن باز هم ساکت شد. می توانم بگویم خیلی از مردم با این چالش‌های مالی روبرو هستند. 10 میلیون دلار مهم نیست. مهم کنترل آینده مالیتان است که اهمیت دارد. باید بیاموزید خودتان بازی پول را انجام دهید، نه اینکه کس دیگری پول شما را بگیرد و بازی کند. نمیگویم سریع ثروتمند شوید، اگرچه امکان پذیر است. میگویم بفهمید چرا پولدارها پولدارتر میشوند و شما نباید قربانی بازی پول شوید. با فهمیدن بازی می توانید کنترل بیشتر و مسئولیت بزرگتری روی آینده مالی و پولیتان داشته باشید. هنوز دیر نشده. خانم جوان پرسید می توانم بازی را ببرم؟ من پاسخ دادم حتما. با تغییر در رفتارتان شروع می شود. بعد از آن یک برنامه 10 ساله بنویسید. باز هم تکرار کردم سریع ثروتمند شدن مد نظر نیست. مهم چگونه بازی کردن است. وقتی بازی را یاد بگیرید جذاب می شود. هرچه می گذرد اغلب مردم می گویند چرا این کار رو زودتر انجام ندادم؟ این بازی جذاب است. وی گفت پس اگر تغییر نکنم شانس زیادی برای بردن ندارم. درست است؟ پاسخ داد. خوب، من گوی شیشه‌ای برای پیشگویی ندارم، ولی با وجود 3 بچه، پدر و مادر مسن به علاوه نیازهای مالی خود شما و همسرتان می توانم بگویم تا اینجا بازی برنده است، نه شما. هیچ وقت برای شروع دیر نیست. پس به محض اینکه توانستید شروع کنید، تمام چیزی که می‌خواهم این است که صبر نکنید تا تمام پول و انرژیتان از بین برود، یا اینکه مشاوره مالی بدی بگیرید و با یک سرمایه گذاری طولانی مدت دریابید پولی که به سختی به دست آمده در حد انتظار شما پیشرفت نکند، یا به سادگی مجبور باشید کار سخت رو ادامه بدید به امید اینکه مشکلات مالی حل شوند یا حتی بدتر. بفهمید که نمیتوانید کار کردن رو کنار بگذارید. لطفاً مثل میلیون ها نفر نباشید که یک روز از خواب بیدار میشوند و میگویند چه کسی پول مرا برداشت. خانم جوان با رضایت تمام رفت و سر جایش نشست. می توانستم ببینم که به خیلی چیزها فکر می کند. باید تصمیم بگیرد تا روی پولش کنترل داشته باشد، یا به سادگی آن را تسلیم اشخاصی کند که امید دارد از او هوش مالی بیشتری داشته باشند. این تنها انتخابی است که او دارد. موضوع بحث این کتاب همین است. این کتاب راجع به
بازی پول و تصمیم شما مبنی بر اینکه یا پولتان را به شخص دیگری بدهید تا بازی کند یا خودتان کنترل آینده و پول را به دست بگیرید و بازی کنید. همانطور که پدر پولدارم گفت اگر کنترل پولتان را به دست گیرید می توانید زندگیتان را کنترل کنید. اگر پولتان را به شخص غریبه‌ای بدهید پولتان قبل از اینکه برای شما کار کند برای آن شخص کار می کند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.